هر شب ز خودت بپرس اگر تو مردی کامروز چه خدمت به مردم کردی. آدم اصلا برای خوشبختی به دنیا فرستاده شده است. خداوند حکیم اولا بابای آدم را در بهشت آفرید و او را با بهانه به زمین فرستاد که خویش و پسوندانش را در اساس دیده و مشاهده هایش به بهشتی با دست خود ساخته رساند که همیشه برخوردار باشد از نعمت‌های آفریده خداوند و هر پی قدمش خرسندی و شادی بیارد. شما تصور کنید که همه ما و شما اصلا تصور نه، همه ما و شما شاهدیم، دیدیم که وقتی طفل با گریه به عالم می آید، یعنی از همون بهشتی نخستینش از بطن مادر بیرون شده ایستاده و داد وای واردی جهانی ما میگردد و کلی اطرافیان تبسم میکنند، خرسند میشوند، شادی میکنند، حتی بزم بازی میآرایند و باید هر یک وارد شدن ما چنین باشد. با کجای میرویم، با کجای وارد میشویم، با کسی اگر روبرو میگردیم باید با او خرسندی هدیه کنیم. بله، همونه که در این راستا، در این فرموده پیشاورد خداوند حکیم اطاعت کرده با همین فرموده، یعنی همه وقت کوشش میکند که زندگی داشته باشد، به یگان شک و شبهه خرسند است، خوشبخت است و پی قدمش نیز خرسندی و خوشبختی میآورد. این اندیشه شاید همیشه دنبالگیر است فرزند انسان رو، ولی من اصلا از این دایره بیرون نیستم، ولی در راغون به خاطر آن آمده بودم که همین معجزه هدیه پیش آورده خداوند حکیم رو به پی قدم استقلال کامل دولت ملی و آزادی سرتاسری برای همزبانان همزمانم کشاده باشم، پیشنهاد کنم و کلی همزبانان همزمان خیش را باید از این معجزه نصیب گردانده با خبر بگردانم. به همین خاطر از پایتخت کشور، از جای گرم خود، از امکانیتی در پایتخت داشته اصلا دست کشیده به راغون آمدم و تا اندازه این رسالت رو اجرا هم کردم. در گرماگرمی عمل هنوز 15 سال مقدم اثرهای زیاد اینجا کتابت کردم. با شوق شور که آمده بودم، با همون شوق شور ایجاد میکردم و در گرماگرمی عمل آنها رو به همزبانان همزمان خیش پیشنهاد هم ساختم، در شکل‌های گوناگون، در جلدهای گوناگون، هم به شکل ژانرهای خرد و بزرگ در جلدهای خرد و کلان و اینچنین در شکل نمایش‌ها، در شکل فیلم‌ها، لوحه‌ها، گزارش‌ها. ولی دوره‌های اخیر حس می‌کنم که بعضی رفیقانی که از کیم کسی یا از چی عمل یا که رفتار و گفتار کسی علم دیدند، علمشون رو از این عمل سازنده و بنیادی و کشورساز ملت‌زا گرفتنی میشوند و با اینجا که اصلا نوری محبت‌زا استحصال می شود، به همین نور سنگ افکندنی می شوند. حال اون که نور سایه ندارد، وقتی که به نور با آن چیزی که محبت پیش می آورد با یک خشونت مناسبت میکنی، به بدی گرفتار میشی، به بدبختی میافتی. چون که این تاکید فرزانه فرزندانی باز ملت کهن بنیاد صاحب فرهنگ ماست که بد کردی بد میبینی، نیک اندیشیدی به نیک میرسی و
برای همین در این موضع سازنده و بنیادی که ما اون رو چون یک آتشکده مقدس ملت اعتراف کرده ایم و احترام می نماییم، تاکید می دارم که باید کلی فرزندان این سرزمین آتش استحصال باید نور برانگیزی محبت زو باید هیچ وقت کینه و کدورت نداشته باشند. تمام رفتار و گفتاری ما و شما کلی همزمان ما که نمونه از فرزندان گذشته و امروزه داریم و در عالم با اون افتخار میکنیم که ما فقط با مردم سیاره نیکی و نکویی پیشنهاد می نماییم و از آنها همین رو انتظاریم. باید هیچ وقت به اندیشه سخن نگوییم، رفتار بد رو طرفدار نباشیم و در راستای این عمل سازنده و بنیادی که محض نصیب نسل ما شد که هزار ساله ها فرزندان ملت در آرزوی به این روزها رسیدن را ایجاد میکردند و پسوندان خود را هشدار میدادند که برای رسیدن به چنین زمانی صاحب استقلالی و صاحب دولتی و آزادی سرتاسر باید تلاش داشته باشند و خوشبختانه تلاش های هزار ساله محض به پی قدم استقلال دولت ملی و آزادی کل نصیب نسل ما گشت. 33 سال مقدم روز 9 سپتامبر سال 1991 33 سال باز ما در محیط بسیار سازگار و سازنده زمان استقلال با عملهای چون بنیاد کاخ نور که نه تنها برای تاجیکستانیان بلکه برای کلی همزمانان ما در دور و نزدیک گرمی محبت زا پیشنهاد میکنند، هیچگاه در هیچ مورد حقوق معنوی بد گفتن، بد اندیشه کردن و بد رفتار داشتن رو نداریم. وقتی که من به اینجا آمدم و در همین امید آرزو یعنی ماهیت این کارخانه سازنده و بنیادی و کشورساز ملت‌زا را پیشنهاد همزمان گردانیدنی شدم، تا اندازه چطوری گفتم موفق هم گشتم. ولی دوره های اخیر مشاهده میکنم که اصلا کتاب از دست افتاده. نه تنها امروز جوانان و نورسان کتاب نمیخوانند و حتی مشاهده میکنیم که متخصصان ساحه، معلمان ادبیات حتی کتاب نمیخوانند. برای همین من به خلاصه اومدم که این عمل رو روی شما همزمان عزیز با آنکه این لحظه من رو میبینید به یگان شک شبهه همزمان من هستی و من با محبت خاصه وطنداری چون یک مسافر تجربه داره که دامون 70 سال باز در این سرزمین افسانوی عمر به سر میبرم و کار و زندگی میکنم، به همین خلاصه آمدم که انسان همه وقت باید تلاش و خوشبختی داشته باشد و در همون مورد هم میتواند خوشبخت باشد. شاید آدمای گفتم در آغاز که از کسی، از چیزی، از رفتار، از گفتار علم دیدند و امروز دور از تاجیکستان افتاده با علم به همه چیز با خصومت نگاه میکنند، با درد و علم اندیشه پیشنهاد کردنی میشوند و حتی حقارت میکنند، دشنام میدهند که این با همزبانان ما، با ملتی که دنیا را با سخن به حیرت گذاشته است و با ایجاد سازنده خود شهرت سرتاسری عالم دارد، باید کینه نداشته باشد. برای همین من به شما امید میبندم و تلاش میکنیم که باید کینه ها را از سینه ها سوزانده باشیم، برون افکنده باشیم. اگر نه این آتش مقدس اینجا استحصال می شده ما رو همراه کینه و کدورتمون می سوزد، به نیستی می برد و از ما غیر یک خاکستر سیاه چیزی دیگری باقی نمی ماند. برای همین در راستای این عمل سازنده و بنیادی که با پی قدم استقلال کامل دولت ملی و کارداری های به مثل مانند سرور مورد شناس و جسور و نهایت دوراندیش باید همه وقت چطوری که وصیت یکی از
мардҳои саҳмдор дар ин мавзеи таърихӣ муовини аввали сарвазири вақти мамлакат мутасаддии ҳукумати марказ дар ин сохтмони бузурги замон шодравон асадулло ғулом бояд атрофи президенти мамлакат ба ҳам биёем ва дар он маврид тамоми умеду орзуҳои дуру наздики мо ҷомаи амал мепӯшад ва роҳи мо ба қуллаи мурод рӯшану мунаввар мегардад. чунки ин шахсияти нодири таърихӣ ки худованди ҳаким дар ин замони печида мураккаб ва пур аз хушунатҳои хурду бузург насиби насли мо гардонд ва амалҳоеро пеш овард ки таърихи башарият ёд надошт, таърихи давлатдории инсоният ёд надошт. чунки ҳамин як амали рӯёрӯй ӯро ман мисол меорам ба даст овардани сулҳи нодиру беназире ки онро то имрӯз ягон абарқудрат амалӣ карда натавониста буд ва ин мактаби бузурговардаи пешоварди президенти маҳбуби мо намунаи кӯли сокинони сайёра аст ва бояд мо ифтихор пеш аз ҳама аз он дошта бошем ки дасти ба даст онро бояд то ба наслҳои оянда бурда расонем.